السلام علیکم افغانستان بنډار د نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او نن بیا د یو بل خوندور بنډار سره تاسو په چوپړ کې حاضر یو او نن چې کوم بنډار دی د هغې نه زما ذهن کې چې ډېر زیاتې پوښتنې ځکه چې زه په افغانستان کې داسې یو شخصیت سره پسې ګرځېدلم چې د افغانستان د رسنیو په باره کې او هغه وخت کې چې د نن نه 18-19 کاله مخکې چې بیا یو وارې وطن په جوړېدو راغی زموږ امیدونه دې ته شول نو زموږ تلویزیونونه هغه ویډیوز یا زموږ هغه خپرونې یا هغه سندرې د خپل ملي تلویزیون چې ګورو نو بیا د هغې نه وروسته چې زموږ د بل 21مې پیړۍ دا سفر چې د رسنیو شروع شو نو ما غوښتل چې داسې څوک چې زه هغه سره په دې باندې خبرې وکړم چې آیا موږ ډېر پرمختګ کړی ده که نه شاته پاتې شوي یو دې سفر ته تاسو څنګه ګورئ نو نن ما ته هغوی په خپرونه کې بنډار کې دلته له ما سره دي چې زموږ 2 وارې په افغانستان کې هغوی وزیر پاتې شوي د اطلاعاتو کلتور یا اطلاعاتو فرهنګ زموږ نو ډېرې پوښتنې دي او کله چې ما د هغې باره کې ریسرچ کوو نو ډېر داسې کنټروورشل خبرې هم ولې او داسې زما چې د هغې انټرویوز وکتل نو ډېر داسې خوشکو داسې غصې وال او داسې ډېر جدي انسان معلومیږي نو ګوره چې د نجیبې سره به نن د هغې بنډار څنګه او د هغې د ژوند په باره کې به هم ډېر زیات پوښتنې لرو او ما ته دا هم معلومه شو چې د بېدل ډېر غټ هغوی څه ورته وایي چې فین هم دي او کوشش به کوو چې د هغې نه یو څه شعرونه هم واورو نو همدې سره راځو د اشپزخانې خواته تاسو هم خپلې پوښتنې کولی چې د ایمیل د bandar@ariana.television.com د لارې موږ سره شریکې کړي یا هم د بنډار انسټاګرام اکاونټ باندې موږ د هغې عکس شیر کړی یا فیسبوک پاڼه باندې نو ستاسو چې کومې پوښتنې دي هغه هم تیزه پوښتمه یلدا جان سلام سلام نجیبه جان خوش آمدی تشکر یک سلام به تمام بیننده عزیز آرزو میکنم مثل همیشه خوشحال و سرحال باشین دوستای عزیز امشب شام مد نظر گرفتم به شما یک پلو عربی آماده کنم یک دفعه میریم نخنامیش میبینیم بعد از میریم سر ترستایش صحبت میکنیم عربی پلو لازمه مواد د چرګ غوښه نیمه کیلو 160 افغانۍ هوږه 3 دندانې شات 4 قاشقې پاپریکا پودر 1 قاشقه سور مرچ 1 قاشقه دنیا 1 دسته 10 افغانۍ زعفران د ضرورت وړ د لیمو اوبه د ضرورت وړ وریجې نیمه کیلو 50 افغانۍ مستې 1 پیاله 10 افغانۍ دارچین 1 قاشقه کنجد غوړي د ضرورت وړ ښه نو 190 افغانی که تاسو دا عربی پلاو یلدا جان بله ایره جور کرده میتونین و امروز دیدم که چقدر نام خدا کاسا زیاد شده مساله‌اش زیاد زعفران و مساله و ماست هم است ماست برای خوردنش است وقتی که تو برنج باز استفاده میکنه باید در پولیش یک ماست باشه خوب اصل هم اصل هم است بله اصل هم دوستای اول برنج که داشتیم رو مثل چلو وار صاف میکنین یا گوشه میمانین بعد از این مرغ که دارین دوستای مرغ به یه شکل به یه اندازه توته ریزه میکنین و اینجا مقدار لازم که روغن دارین روغن در دیگ مندازین گوشت مرغ تا اندازه سرخ میکنین که گوشت خود سفید کنه وقتی گوشت سفید کرد اینجا سیر داریم سیر برش میزنیم نیم قاشق نمک چینایی یک قاشق نمک عادی مرچ سیاه مساله مرغ است دوستای عزیز دالچینی است مرچ سرخ است زیره را نمیزنین زیره را باز در برنج دوستای عزیز اضافه میکنیم پودر پاپریکا است اندازیم دوستای عزیز خوب که یا میکس شده که سرخ شد بعد از اون عسل در گوشت اضافه میکنیم وقتی فهمیدیم کاملا گوشت ما سرخ شده بعد از برنج که اینجا قبلا صاف کردیم برنج مندازیم مثل یک دم پختی وارسته برنج که گوشت میکس میکنیم که لا بلای زمین گوشت برنج یکی شو مخلوط شد بعد از گوشت برنج ما مخلوط شد یک طرف دیگه زیره مندازیم دوستای عزیز و یک طرف دیگه هم زعفران مندازیم با مدت 20 یا 30 دقیقه دم میتیم دوستای عزیز بعد از اون میکشیم بم میذاریم یک دانه برنج ما سفید یکیش که رنگ زعفران میگیره گت میکنیم دغوری میکشیم همراه گشنی دیزاین میکنیم و در پولیش ما هم داریم همراه فامیل نوش جان میکنیم خب بله صحیح اسپانسر ما کی است بله اسپانسر ما شیر قوت خب و شیر چیز میباشه ملک پلاس چی میگه جوس هم هست جوس نوبهار بله امی کل کمپانی که از نوبهار است کلش از نوبهار یک جای است کلش یک جای روز ما گفتیم که جوس میخوریم باز سر ما صدا کردن میگه که با سیلز گفته که نوبهار گفته که ما خودت هم یکم سخت هستیم ما چطور از نمیشیم امیر بخوریم نه نوبهار ما رو ترسانده در رمضان یک دو دوستش فکر کنم و طفلا خورده بودن باز منیجمنت گوشای ما رو کش کرده بودن ما از امو ترسیدیم بخیالم دل ما و میشه ولی خود نخوردیم اگر نوبهار نوبهار چیکار اگر دلتون برای ما یلدا میسودن باید یک کم یک چند قوطی شیر و جوس برای ما روان کنیم که ما اجازه بیخی نداریم که بخوریم خب باز هم لیرزت مننه نو
ډیر محترم ډاکټر مخدوم زما میلمه دی لاغي سره به خبرې لرم بنډار به لرم دماغ لو د مینې وروسته راستانه کیږو بنډار د نجیبې سره. یو وار بیا شراغلاس خپرونه بنډار د نجیبې سره. زما نن بنډار کې زما میلمه دی زمونږ پخوانی وزیر اطلاعات و کلتور ډیر محترم ډاکټر سعید مخدوم رهین. شراغلاست. مهرباني ده صاحب. نو تاسو خو دې سره بلد استئ او مونږ ټول سره بلد خو بیا هم غواړم زمونږ همکارانو د دپاره یو بایوګرافي دی یو ویډیو کلیپ جوړ کړی هغه به وګورو او بیا به هغې نه وروسته بنډار ته ادامه ورکړو. ډاکټر سید مخدوم رهین په کابل کې د نړۍ ته سترګې غړولې دي. کورنۍ د سادات قوم سره تړاو لري. وروسته له دې چې د غازي لیسې او کابل پوهنتون نه فارغ شو په کال 1350 کې د تهران پوهنتون نه ماستري او وروسته بیا په کال 1352 کې د ډاکټرا سند د ادبیاتو په برخه کې ترلاسه کړ او وروسته د کابل په پوهنتون کې د استادي دنده واخیستله. سره له دې چې په کابل پوهنتون کې درس ورکاوه د اطلاعات او فرهنګ وزارت د فرهنګ او هنر په برخه کې هم دنده واخیسته. په کال 1991 کې په امریکا کې د صلح او دیموکراسي انجمن چې د افغانستان د اتحاد او دیموکراسي لپاره هلې ځلې کولې پرانیسته. د بن په جلسه کې د موقت حکومت د اطلاعات او فرهنګ وزارت وزیر تعیین شو او وروسته له موقت حکومت نه هم د اطلاعات او فرهنګ وزارت کې وزیر پاتې شو. ډاکټر سید مخدوم رهین په فرهنګ، تاریخ او اسلامي علومو کې تحقیقات کړي او په اړه ځینې کتابونه هم چاپ شوي. ډاکټر سید مخدوم رهین په کال 2014 کې د افغانستان د خدمتګارو ګوند بنسټ کېښود چې د دیموکراسي او سیاسي فرهنګ د پرمختګ لپاره کار کوي. دکتر صاحب د دری گپ میزنیم. دری ما یکم ذره گلابی است مگم نه ولی هیچ گلابی نیست. یگان وقت ما گپ میزنم همکارای ما یگان مهمان میگم نجیبه تو چه رقم داری گپ میزنی من نمیفهمم. شما کسی که میگه دشمنتان بوده. صحیح. برعکس در هر دو زبان ملی مردم افغانستان نام خدا فوق العاده خوب است. تشکر. دکتر صاحب اولین ما میفهم افغانستان که اول دفعه آمده بودم در 2007 وقت وزیر بودن خرم صاحب بودن فکر در 2007 بعد از من آقای خرم. بله ما شما رو وقت ما فکر کنم یا پیش از اینکه ما میامدم شما نبودین. من دهلی سفیر بودم. صحیح. خب ما که امی ریسرچ میکردم ما دیدم که شما که وقتی که وزیر بودین که رسانه‌ها زیاد امی جنجالا و سرسادا زیاد بودن. علتش چی باشه؟ نه اصلا ما که وزیر شدم هیچ رسانه وجود نداشت. خواه در 2002 بعد از جلسه بن بله. افغانستان در دنیا شاید یگانه مملکتی بود که رسانه نداشت. بله. بیغمان بود. حالا غمش زیاد شده. و تنها چیزی که شریعت غگ بود از طالبا وام از بین رفته رادیو بود نه؟ وام از بین رفته بود. دیگه در اولین ماهی که من به وزارت آمدم بله. در وقتی که نه برق داشتیم و نه گاز بود و زمستان سخت ماه دلو اما در یک ماه قانون رسانه‌های مگانی را درست کردیم و ماه دیگه آقای کرزی امضایش کرد و آزادی بیان در مملکت نافذ شد و جوانان دیگه با حرارت بسیار زیاد در مدت بسیار کوتاه 200 نشریه آمد. بعد از او تلویزیون ها آمده که پشت دیگه که تلویزیون آینه اولینش بود و باز طلوع بود، آریانا بود و باز یک باره خوشبختانه که شگفت همه رسانه ها و بهترین میوه های آزادی بیان بود. مشکلات با رسانه ها بخاطر که فکر کنم که حالی این درست است که جرمانه شده بود یک چینل یا دو چینل بسته شده بود یا یک وبسایت هم بود. نه بسته خو اتفاقا هیچ رسانه نشده. رسانه را من بسته نکردم اما در پاکستان با وجود که رسانه های ما را بسته کردن اما من وقتی که از من پرسان کردن من گفتم نه من جیو را بسته میکنم نه خیبر را بسته میکنم چون پالیسی ما باز کردن رسانه بود نه بسته کردن رسانه. منتها
وقت هم میگفتم و حالی هم میگم که در دو مورد من از رسانه ها خواهش کرده بودم که توجه دقیق بکنن. یکی در معنویات و مسائل اسلامی که به عنوان یک ملت مسلمان بر ما فریضه است که وجایب دینی خود رعایت کنیم و دیگه ای که به حریم زندگی شخصی مردم و اهانت و کرامت فرد، به این دو مسئله توجه کنین که سبب تخریش مردم یا اشخاص نشن. در غیر از او اعتراض و انتقاد و آزادی بیان باز در او حد از رسانه دفاع کردم که و از ژورنالیست که محکمه هم رفتم امروش. خود محکمه رفتم پیش قاضی. صحیح. یک سوال دیگه تحقیق یک بیچاره را نزدیک به اعدام برابر کرده بودند و خب به لطف خدا صدمه ندید. یک خود تشکری خواست از خود کنم. من با ایتاست که شما می آمدین و سوالای زیاد در ذهن ما بود. من یک اینترویو شما را دیدم. عالی خو یک لبخند شما در لبایتان دارین، مگم ما بسیار به تشویش بدم. که همکار ما گفتم که آدمی که بسیار چی میگن قار و بسیار جدی و یک دو گپاش گرفتم که سر رسانام شما یک چی گرفتین، یک انتقاد گرفتین. کدام اینجا هست که شما میتونین نام چینل ها رو بگیرین، من نمیتونم. مگم یک باز ما گفتم که خدا خیر ما پیش کنه که ما سوالا دارم. برای من حتی این گفته شد میگه که دکتر صاحب که یگان وقت کار میشه بیخی از میگه سوال که بدلش نباشه از برنامه میبرایه. نه کی گفته یه پاره دیگه ما بیخی تشته بودم مگم نام خدا یا ما خوب هستم یا امروز مود شما خوب هستن؟ نه مود ما خوب نیست به خاطر که از میکروفون نیست تا اینجا 1.5 ساعت در راه بودیم. اما خب با دیدن شما مود ما هم خوب شد. برای امیگا بسیار خوب. صحیح. خب ما خب به خاطر که از مهاجرت زندگی کردیم رفتیم، مگم همیشه دیدیم که مردم کابل بسیار عصری بودن و عصری هستن. صحیح. و باز که من پرسان میکنم که خب اینا کی شما که میگین اصلی، باز میگن نجیبه جان بسیار کم مانده در کابلی اصری که میگن برشان. و خاص کن بر ما کلانای ما که بر ما کیسه میکنه، همکارای ما که بر ما کیسه میکنه که نه رقم ما اونمو فرهنگ که ما گوش میکنم از کلانا که ما یک فرهنگ بسیار خوب داشتیم. و شما را شنیدم در اینترویو که مثلا اگر دمندی یک خانم میره یک سودا را میگیره تا اگر یک جوان رو میبینه تا اونو میلی باس یا تا تاکسی کده میره. همین فرهنگ حال نیست. شما خودتانم دو گفتین که یک دختر اگر خرد باشه اگر کلان باشه این دو چشم در جان اونا میباشه. برای فرهنگ چطور؟ ببینن متاسفانه 40 سال جنگ بسیار اخلاقیات ما را تغییر داد. در تمام زمینه ها تغییر داد. در گذشته ما یک ملت فقیر بودیم. مثل پیشتر گفتم عاید مملکت یا از فروش قالین بود یا پوست قرقل یا سنگ لاجورد. بله. کل عایدات ما از این چیز بالاتر نبود و همه فقیر بودیم. پادشاه یک موتر لندروور میرفت و کاریزمی رو میآمد پالی موتروان خود و مردم عادیام سرش به کار با زندگی فقیرانه، اما هیچ کس گشنه نبود، هیچ کس به فردای خود به اعتماد نبود، هیچ کس در دل خود تشویش نداشت. با تشویش و ترس و ناامیدی که زندگی نمیکرد. فضای فقیرانه اما شاد و با قناعت بود و در این حال صداقت، همه کس با همه کس راست بود. شما اگر در پیشین روز از این جاده تیمورشاهی میگذشتین زیادتر دکانای زرگری بود. میدیدید کل دکاندارا رفتن به نماز پیشین و نه تنها دخلشان صندوق پیسهشان همونجا باز است، بلکه طلا و الماس و زمرد همه چیزشان همونجا است و هزاران نفر هم تیر میشه تا کس نمیبینه. ولی امروز شما میبینید که موبایل از دستتان میپرانند. و اگر ببینیم ولی خب مثلا بلند منزلات جور شده و بلوت پروف موتر و این موتر و افراط و تفریط آمد در زندگی. افراط و تفریط آمد. از یک طرف قشر فقیرتر شد و یک عده از راه‌های اغلب نامشروع
صاحب دارایی های گزاف شدن. هیچ کس تصور نمیکرد در گذشته که یک آدم مثلا یک نفر از مردم ما و شما در دبی بلند منزل داشته باشه یا میلیون ها دلار در بانک های خارج داشته باشه. بله. و چون افراط و تفرید نبود، عقده‌مندی هم نبود. در هر حال اخلاقیات او زمان با این زمان بسیار فرق کرده و ما باید که در یک فضای بهتر زندگی، در یک فضای صلح‌آمیز از شما میپرسم باید که دوباره ما تجدید اخلاق صحیح. دوباره باید ما تجدید تربیت شویم. بیخي صحیح. د ما خلو خو د مې وروسته چې راځم زه به د ډاکټر صاحب پوښتنه کوم چې څنګه کولی شو موږ رسنۍ، ځکه چې تلویزیون په هر کور کې شته، که ډوډۍ د یو وخت نشته خو تلویزیون شته دی. موږ رسنۍ څه کولی شو، د دوی څه نظر دی باره کې، او آیا دوی کومې هلې ځلې کړي ولې وخت چې دوی په وزارت کې وو. نو د ما خلو بېرته راستانه کېږو بنډار د نجیبې سره. یو وار بیا شو راغلاست خبرونه بنډار د نجیبې سره او ډاکتر صاحب له ما سره ناست. ډاکتر صاحب حالا یک سگمنت ما داریم که سوال هست. مگم شما امی علامه ترافیکی را نشون که بله یا خیر نه. بله کدام است علامه؟ امی نه یا آ؟ امی است. خب درباره از این اگر عرض کنم خدمت شما. بله. یک وقت من در امریکا بودم، یک جوان از مردم ما و شما از سمنگان بود و این در یک جای بسیار به کار شاقه مصروف بود و نام خدایش به کار شاقه هم در اونجا که از کارهای شاقه ابین نصب کردن فرش است بر روی زمین و این چنان فرشای سنگین سرشانه میورداشت که حیرت میکردین شما. و یک روز صاحب کمپانی آمده بود، یادم یونیفرم کار در جانش و همی فرشا سرشانیش. صاحب کمپانی که دیده بود طرفزی عمد تو کده بود. ای که دید یونیفرم کشید و کلش انداخت و انداختم تو برآمد. دیگر آمد پیش من، والله من از این مردم بسیار بدم آمده. گفتم چی که پس چرا بدت آمده؟ گفت من جان میکنم برشان صبح تا شب به جای 3 نفر 5 نفر کار میکنم، آخرا میایه و هم آدم کلان نمیشرمه مرا جرت میکنه. و راست بتاندوی به می سرمام خوش نمیخوره. اینال بجای جرت و غیر جرت جرت سربالا و جرت سرپایین من بله و نمیگم. صحیح جالب. خب خدا کنم دلیل مسایی برتان بخوانم. خب اگر تا هنوز امی سوال نوشته کرده، مگم شما گفتید کدام رسانه در وقت بسته نشده بود. مگم عالی ما سوال میگم اگر تا هنوزم شما وزیر اطلاعات می بودین امکان داشتن که کدام رسانه را شما بند میکردین؟ نه خیر، رسانه را بسته نمیکردم، ولی پیشنهادات به همه رسانه ها می داشتم که در سریال های خود یک مقدار روحیه اسلامی را رعایت کنم. بسیار خوب. سر این موضوع من با شما با انشالله گپ میزنیم. خب برنامه هایی را که برای ژورنالیستان و رسانه ها داشتید تا آخر عملی کردید؟ بله. هنر موسیقی و موسیقی امروز تاثیر مثبت در کلتور ما دارد؟ سخت است که تنها بله بگویم. بله تاثیر خوب داره، ولی نظرات هم در بارش دارم. صحیح. دلیل انتقادهای زیاد شما از رسانه‌ها توقعات زیاد شما از اونها می باشد؟ بله توقعات زیاد دارم. صحیح. رضایت شما را گرفتن کار دشوار است؟ نه آسان است، برعکس. آسان است. خب صحیح. سریال های خارجی که در رسانه های افغانستان پخش می شود بالای کلتور ما تاثیر خوب دارد؟ اگر ملاحظاتی را در مسائل آنچه مربوط به فرهنگ ما هست با رعایت اون مسائل البته تاثیر خوب داره،
منتها باید که از مقداری از مسائلی که با عرف ما سازگار نیست جلوگیری شود. صحیح. در وقت وزارتتان شما زیاد به زیارتجاها می رفتین؟ بله، باز عالیام میرم. لازم نیست که وزیر باشم که برم زیارت. صحیح. رسانه‌های افغانستان بودجه خود را از کشورهای خارجی میگیرن؟ ما تا حال احساس نکردیم. نه. آیا راست است که شما یک شخصیت متعصب دارید؟ متعصب؟ متعصب چی؟ متعصب مذهبی، متعصب نژادی، نژادی خب ما زبان بود. اگر کسی دلیل آورد باز من میگم آن یا نه. چون در زندگی من در هیچ عرصه تعصب نبوده، در هیچ عرصه. مثل که شما چادر ندارین اما من مقابلتان تعصب ندارم. و لبخندم دارین. صحیح. اوکی، صحیح. خب سنگ تهداب اطلاعات و کلتور را در زمان حامد کرزی شما نهادین، استوار است؟ باید کاری بیشتر شد. بعد از من زیاد کار نشد متاسفانه. خب آره امیگم سر چند سوالا بود ولی سرش گپ میزنیم. دکتر صاحب شما گفتین که بعد از شما کار نشد. مسئله جرد خلاص شد. نه او خلاص شد. خب دکتر صاحب شما گفتین که امی سیرلای خارجی که اینجا می باید کلتور ما که او را باید ببینیم که نقص نمیرسه یا کدام گپای چیزای متوجه باشه باید رسانم. امی سیرلای که از کشورهای دیگر آمد اینجا او وقت شما وزیر شما متوجه بودین که یا شما نخواستین که ما سیرلای خود افغانستان، به خاطر که ما او وقت پیش از انقلاب ما یک تئاتر و هنرپیشای بسیار خوب داشتیم. شما توجه بکنین ما تئاتر بسیار خوب داشتیم. بله. کابل ننداری ما بسیار پیش رفته بود. پوهن ننداری ما هنرمندای ورزیده مثل مرحوم رفیق صادق و بیستد و حمید جلیا و کی. در عرصه موسیقی اینم قسم ما ارکستر سمفونی داشتیم و هنرمندای بزرگ و ستاره تابناک مثل احمد ظاهر یا استادای مثل استاد رحیم بخش و سراهنگ و اولمیر مرحوم و کی. اما اینا همه یک بار نابود شدن. بله. وقتی که ما آمدم در واقع ما بر روی قبرستان هنر آمدم. تئاتر نابود شده بود. اونمو جوان که اونجا شیشته یادش هست که چه قسم تئاتر چی شده بود. دکتر میبخشین جوان کی موندن. خب باز شما هم گفتین او خوش شده قبول کرد بیخی. خب صحیح. باور کرد. خب من میگم نه او باور کرد بیخی. نه او دو زیر موهای سفیدش شعله های سوزان است. خب صحیح. بله هنرمند تحقیر شده بود. هم در زمان حکومت مجاهدین و در زمان طالبان از بین رفت. پس نال از نو باید بنا می‌کردیم. بله. و خوشبختانه که با همه فقر و ناداری که کمترین بودجه رو وزارت اطلاعات فرهنگ داشت، تئاتر احیا شد، موسیقی احیا شد، نقاشی احیا شد، تمام هنرها احیا شد. اما متاسفانه چون بنیه مالی ما ضعیف بود فوق العاده. یعنی شما گپ نزدین اون وقت شما نزدیک کرزی صاحب بودین نگفتین که باید بودجه داشته باشه؟ خب سریالا نه سریالا را چی میکنین؟ ما به چیزای بسیار در ماه‌های اول خو یک قران هم نداشتیم. جنازه مرحوم رحیم بخش در میدان مانده بود و فامیلش به نان گدایی بود در شرایط وحشتناک کابل. من شخصی رفتم از آقای کرزی $1000 خرج کردم و پولای زمان مرحوم استاد ربانی بود که این قدر پیسه شد $1000 و اینمو را به خانواده او استاد فقید که البته خوشبختانه که گل آقا شیرزه از قندار تا کابل بسیار به عزت رساندش. خان صاحب اچکزی از کویته به بسیار عزت تا قندار رساندش و در کابل البته ما با عزت دفنش کردیم ولی با این مشکلات. یک مثال بود براتون گفتم. دکتر صاحب پس میگردیم یک چی میگه بریک میگیریم باز پس میایم. سایز دما خلبی ترسانه کی گو بنډار ده نجیبې سره.
وارې بیا شو راغلاست خپرونه بنډار د نجیبې سره. دا چې بنډار موږ لږ تفریحي هم دی، خو هغه پوښتنې چې زما په ذهن کې د رسنیو سره ولې چې زه هم تړاو لرم نو د ډاکټر صاحب نه پوښتم، خو اوس به د خپرونه لږ داسې لایت مود ته راولم او زموږ یو سگمنت دی. ما یک سگمنت داریم که آهنگار اینجا میمانیم، باز مهمان ما میشناسه که این صدای کی است، کدام هنرمند است. صحیح؟ و شما از ما بسیار تعریف کردین دیدنی که ما در وقفه رفته بودین، شما گفتین که حتما انتخاب من بسیار نه من گفت ما تعریف نکردم، گفتم ذوق شما هم ذوق شاکوکو جان قنداری است. ببینیم که ذوق ما شاکوکو جان قنداری است یا نه. موزیک اول. مددی است. بله صاحب، مددی صاحب. دیگه آهنگ؟ چشم ترا همی که در کالیفرنیا زندگی میکنن. فرهاد دریا. صحیح. غزلش هم از بیدل است. بله صحیح. بل میوزیک؟ گوگوش. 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 بل میوزیک؟ قمرگل نبود. نه دوباره چیز کنم؟ بانم آهنگه؟ امی خانمی که ما یونسکو بردمش آل در جرمنی است، امی لحظه نامش یادم رفت. صحیح. خانم پرستو. بله بسیار با من رفت به یونسکو و در اونجا در یکی از بزرگترین محافل خوشبختانه 15 دقیقه افغانستان وقت داشت. 15 دقیقه 5 دقیقه من گپ زدم، 10 دقیقه قرب هنرمندای ما ایمی و شوهر مرحومش واقعا افتخار خرید بر واقعا هنرمندای هستن که ما قمرگل هم دعوت کرده بودم. باز قمرگل چون شب نوروز بود، جنرال صاحب دوستم به مزار دعوتش کرده بود، به اون خاطر او نرسید. اما اینا در جرمنی بودن، آسان آمدن به پاریس. خانم پرستو واقعا صدای مقبول. بل غږ هم گمشکو آواز قدیمی شد. یه خواه اول میر مرحوم خود ماست. استاد اول میر. بل غږ سانگم به جانم سرد مینه پټالونو کې ګرځم. البته صدای جوانیش هست. صدای جوانی. صدای جوانیش هست. ما گفتم پیش از پیش برد بگو ولی صدایش تغییر کرده. پس پلی کنم؟ یک بار دیگه که جوان چه قسم بوده؟ خواه سانگم به جانم سرد مینه پټالونو کې ګرځم په ګلونو. منگل نه؟ منگل. صدای شما مال هم صدای جوانی تان واریست؟ نه از ما خود جوانی تیر شده. ما معمولا میگم نه؟ نه دکتر صاحب جوانای ما تیر شد. جوانی ما چی جوانی داشتم او وقت ما گفتم 2007 که ما آمده بودم اینجا که تیم خود کنه مهمان که او وقت جوانی بود. حالی خب امی زندگی ما مردم قسمی است. اصلا زندگی بسیار از شرقیا. یک وقت یک دختر جوان 20 ساله بسیار زیبا را من در تهران دیده بودم که آینه را به دست خود گرفته بود و میگفت هنوزم آب در جوی جوانی است. خودشون 20 ساله. زندگی شرقی ها اقدر با رنج و با خرافات و با اوهام است که جوان نشده پیر میشن. یک وقت مرحوم پژواک خونامش شنیدی؟ مرحوم پژواک نماینده ما بود در ملل متحد بر سالهای دراز، ادیب و شاعر و دیپلمات ورزیده افغانستان و گویای اعتمادی هم یک ادیب بود در افغانستان. از جزء مصاحبان اعلیحضرت فقید بابای ملت بود و هر دو ادیب و شاعر و به هم دیگه مکاتبه هم داشتن، مذاق و شوخی هم داشتن. باز گویای اعتمادی از کابل به نیویورک به پژواک نوشته بود که آنجا که توی
صبح طرب شام ندارد اینجا که منم شام غم انجام ندارد. بسیار خوب. در این فضا به اون خاطر است که ما مردم جوان ناشده پیر میشیم. یک دیگه آهنگم براتان دارم. درست است. صحیح. حال دگیرتان افتادی. آنی؟ خب دیگه آهنگ. فراهنگ است دیگه. شیرش سوخت لاله زار من. شیر چون بسا مقبول است. خلاصی دی آوازهای آهنگای تا نمقه بود؟ نه آهنگ است. ما فکر امی شیرم از بیدل است. نمیدونم. به خاطر که من گفتم نه که شما اون رو خورد من گفتم چطور بود آلی؟ شما گفتید شاکاکو جان قنداری. شاکاکو جان قنداری خب بد نیست. نه خب بد خود نیست. گفتم چطور بود شاکاکو جان قنداری گفتم. یک 2-3 سال بعد خودت هم شاکاکو جان خواهد گفتم. ما فکر میکنم تا که مجرد هستم کم است کس که روسی کنه زود پیر میشه. نه شاکاکو جان مجرد هم پیدا میشه. خب ما دل ما خوش که نیار. نو شاکاکو جان قنداری سره یک آهنگ دیگه هم مانده. درست است. صحیح است. ما دائمی تا شدم که یک شاکو شما غلط کنین نشناسین. مگه فکر نکنم که امروز کامیاب شوم. کلشون شما شناختین. نه نالی خدا می نالی چی میمونه. خب ببینیم. دست عافیت دامن سپنده یاز پروردم. یه آوازش به عاشم میماند. نه اما کسی تقلیدش کرده خیلی. خب استاد وحید قاسمی هو نظمو میگن چون که خود استاد هاشم هم خمره امی خانواده کلان شد. خب اما شیرم باز از بدل بود. و وحید قاسمی یکی از آدمای بسیار قابل قدر موسیقی افغانستان است. بله. و ما واقعا یکی دکتر سرمست، بله. یکی وحید قاسمی، این دو نفر موسیقی اصیل مردم افغانستان زنده ساختن. بیشک. خب دکتر شما امی آوازخوانایی که دینمی 15-16 سال در آمدن در بین اینا کدام گوش میکنین؟ والا گوش میکنم ما گوش میکنم. چی کمی دارن؟ بسیاریشان بله. چی کمی دارن؟ کمیشان اولا در یک تعداد بسیار شعرم گفته نمیشه، ابیات بسیار پوچ و بیمانا میخوانند. یک آدم میخواند که چیز لبان خمارید، لبم خمار میباشه. لبم خمار خود چشم میباشه. لبای خمارید نشیدین شما؟ نشیدین؟ ده آواز از من پرسان کرد فهمیدم، یک آواز از من پرسان کرد نفهمید. ما بسیار کم میشتم. حالا کسی بگه که لبای خمارید نشیدین؟ شما هیچ کم تا نشیدین؟ نه یادم نشیدم. برنامه که خلاص شد من میرم مگم نام هنرمنده برای من میگی آهنگش بکشم بشنم. 10 بار ما شنیدیم. خب در برابرش آدم همیشه چرا سر عیب حساب کنه؟ بسیار آوازخوانای جوان خوبم داریم. بسیار شعرهای لطیف محلی هم دارن. صحیح. و ما واقعا لذت میبرم. صحیح. همگیشون دوست دارم بغیر لبای خمارید. لبای خمارید. خب یالله جان پلاو عربی تیار شد؟ بله بله. صحیح. خب و ماست ضروری است که تی بخوریم؟ بله ماست ضروری است. خب کسی که باز خوش نداشته باشه میشه نخوره. خب دکتر صاحب شما در خوردنی چی رو خوش دارین؟ کدام غذا رو خوش دارین؟ ما از بین سالنا فردی را خوش دارم، از بین میوه ها کیچری را. خب عالی. می پلاو عربی ما چطور میشه؟ هیچ متوجه نشد که چی گفتم. نه کیچری ها میوه بوده؟ وقتی که برای ما گفت چی را خوش داری؟ من گفتم من از بین سالنا فرنی را خوش دارم، از بین میوه ها کیچری را. گفت خوب است. دکتر من غمی پلاو برم گوره سرطان بخورم. فکرم نشد میبخشین. خب پلاو ما چطور یکم ذره می‌نوشیم؟ ما هنوز پلاو نوشیده نمیشه.
و یا اینم لبای خماری پرش. دکتر صاحب مرا زیر تاثیر بردین بیخی. دکتر صاحب لبا گذار نسی. دماغ له دمین ورو سره سری کیگو شاکا کجان خنداری بنډار د نجیبې سره. یو بیا شو راغلاس خپرونه بنډار د نجیبې سره. ډاکټر صاحب له ما سره ناستئ. پلاو عربی چطور؟ پلاو عربی الپلاو بود. خب بسیار خوب، عالی. تشکر. زنده باشید. پلاو ما و اونا زیاد فرق نداره. مثل یک وقت من یک دوست عرب داشتم، گفتم ما و شما بسیار به هم نزدیک هستیم. فرق ما و شما فقط یه است که پشکای ما میگن میاو میاو، پشکای شما میگن ال میاو ال میاو. خیلی الله جان اینه ما با تشویش بودم میگم دکتر صاحب میگه که این پلاو عربی پلاو مگم خوب نه بود. مزاوار پلاو است. دستای درد نکنه. تشکر. زنده باشید، زنده باشید. خب دکتر صاحب شما حزب دارین. صحیح؟ از پلاو سر حزب خیز کردیم. خب از پلاو دارم. اون که خدمتگار مردم افغانستان. بله. برای افغانا یا مفکوریش چطور از ذهن شما میواد چی کارا رو هنوز از کنم یکی از دلایلی که این حزب به وجود آمد بله. این بود که احزاب متاسفانه در افغانستان قومی شده. این قوم هر کدام یک حزب سیاسی که معتقد باشه عمیقاً به دموکراسی قومی نمی باشه. چرا کوتاه نظری های قومی اولا وحدت ملی را تضعیف میکنه و دیگه ای که یک جامعه را نسل جوان ارتقا نمیته به طرف پیشرفت. به او سبب به یاری استادان پوانتون های مختلف و محصلین از اقوام مختلف، زن و مرد، دختر و بچه، حزب خدمتگار مردم افغانستان راه انداخته. صحیح. تشکر. دکتر صاحب در شروع در برنامه ما گپ زدیم که سر فرهنگ، مثلا ما گپ زدیم شما خوشبخت هستین که همون فرهنگ که در افغانستان بودن شما دیدین، ما تنها شنیدیم. حالی امیر رسانه ما چطور میتونیم که چی رقم برنامه برشان باشه که مردم پس بتانه مردم که اونمون فرهنگ پس در وطن ما بیاید یا بیاریم یا چی کنیم؟ خب رسانه ها میتونن نقش داشته باشه ولی در مجموع بسیاری از مسائل است که باید که صورت بگیره در زمینه اقتصاد، خود امنیت، فقر زدایی، اشتغال زایی. وقتی که مردم بسیار فقیر بودن، بسیار بیچاره بودن، مثل جوانای تحصیل یافته ما بیکار و با گردن خمیده در کوچه و بازار، سخت است که اینا را آدم آسان بکشانه به او اخلاقیات زیبایی که در افغانستان مخصوصا در کابل بود، شهر عیاری، شهر کاکگی، شهر دوستی های واقعی، شهر که عشق و عاشقی هایشان مشهور بود، با وفا، با صفا، با فداکاری و اخلاص، همه چیزش. ما باید که او اخلاقیات زنده بسازیم. زندگی پر از تقلب و ریا و نامردی و دروغ و شیادی واقعا بنیاد اخلاقیات ما را نابود کرده و باید گفت که در هر جامعه اول قشر بالا اصلاح شود. آلودگی و گندیدگی و فساد همیشه در بالاست. مولانا میگه ماهی از سر گنده گردد نیز دم، ماهی کلیش گنده میشه، دمش گنده نمیشه. اگر ما حکومت‌های صالح می داشتیم اخلاقیات ما تا این هم خراب نمی بود. حال فرهنگ واسطه، فرهنگ تقلب و انواع و اقسام فسادها می بینیم که از بالا تا به پایین جاری است و تا مغز استخوان این جامعه را آلوده ساخته. با او خاطر
وقتی میگیم جهاد این در این مسئله باید جهاد کنیم، یعنی اولا جهاد با خود و دیگه ببینیم هیچ کس به فکر هیچ کس نیست، همه کس فقط به فکر شخص خود است و متاسفانه حتی تیپ روشن فکر ما بسیار آسان در برابر پول و کرسی حکومتی سقوط میکنه. دکتر صاحب او هم جز سقوط اخلاقی ما هست، یعنی ما چون اعتقاد راسخ عشق راستین به هیچ چیز نداریم، آسان فریب یک مبلغه که پول میخوریم دمیشه و روزا میبینین دیگه. میبینیم. بله میبینین دکتر دیگه. صاحب خیلی دیگه چرا میبینی و میپرسی؟ ما از شما به خاطر پرسیدم که ما همیشه که عکس‌های سابقه کابل یا مردم میبینم درد احساس میکنم که کالانای ما چطور بود، امی وطن ما چطور بود. ما اینجا نامدیم که تو رو گریه بتون چشمای تشکر شده. نه خودتان پرسان میکنم که ما تنها در عکس‌ها عالی میبینم، شما مو افغانستان و کابل دیده بودین که چی رقم بود. یقینا برای شما هم زیاد دردآور است. واقعا همه قدر حالتی ده که امیال ما میبینم که اگر شما در میکرویان باشین، مثلا یک مثال میگم در کل کابل است، منزل اول میفهمه که اگر من او زیاد خرج کنم در منزل سوم و چهارم و پنجم حتی او بر وضو کردن و روشتنم نمیمونه. بازم که ببینین اونم لولی او به دستش هست و بالا میفهمه که هیچ او نیست، اما این چون فقط به فکر خود است. فقط حالی متاسفانه اینمی فرهنگ آمده 40 سال جهل 40 سال جنگ نه تنها آبادی‌های ما را ویران کرد، بلکه اخلاقیات ما را، اما خصوصیات جامعه ما را، مخصوصا مردم پایتخت نشینه. دکتر صاحب امید داریم که خوب شوه. بله بی امید آدم زنده نمیمانه. هر وقت امید مرد باز دیگه آدم مرده در واقع. بفرمایید. تشکر از آمدنتان، واقعا زنده گپ‌های باشین. بسیار خوب برای ما و تشکر از آمدن. تشکر از خودت یلدا جان عزیز لیدونکو در زمونگا نه بندارو. خدا کنه که برای شما خوب گذشته باشه دکتر صاحب. سلامت باشین. اما من میدونم به شما خوب نگذشته. نه برای ما خوب. ما احساساتی میشه دخترها زیاد، باز ما یکم ذره اشک زیادتر. حسرت است. کل ما چی اشک ما بریزه چی نریزه، همگی ما باید در دل به حال خود گریه کنیم و به خدا قسم خون گریه کنیم. سلامت باشین. تشکر دکتر صاحب. تشکر از شما. یک جای اردوی ما میگیم افغانستان زنده باد. تل دی افغانستان، افغانستان زنده باد. در لاپا